صبح بخیر استادان، بقسمت جدید خوش آمدید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. معاملو بیت کوین و اتریوم رو در بایبیت و ویکس با سود بستم و سفارش خرید پایینتر گذاشتم. بهتر بود دیروز بعد از اعلام اتشبس میبستم. سود دو برابر میشد ولی بازم حدود $6000 سود کردم. سهام تکنولوژی هم دیروز با خبر اتشبس خیلی رشد کرد. ولی بازار داره عقب میکشه چون اسرائیل لبنان رو شدید بمباران کرد و حرف از لگو اتشبس میزنن. پس میریم سراغ بیت کوین و اتریوم. تو آمریکا هم دارن سعی میکنن قانون شفافیت و قانون جینیوس رو در پارلمان تصویب کنن. ولی به نظر مانیش CBDC یعنی ارز دیجیتال بانک مرکزی که دولت میتونه پولتون رو هر جا مسدود کنه. پس خیلی مراقب این موضوع باشید. حواستون بهش باشه. دکمو سابسکرایب رو بزنید، لایک کنید و زنگ رو فعال کنید. بریم سراغ تحلیل تکنیکال بیت کوین. میریم سراغ تحلیل تکنیکال. توی اکس میبینید دیگه بومر توی سیاست نمیخوایم. سود بیت کوین و اتریوم رو گرفتم، سفارش خرید گذاشتم پایین بیاد. یه ساعت پیش پست کردم $2000 سود از معاملو بیت کوین توی بایبیت، $1100 از اتریوم، $4000 بود. بیت کوین با خبر آتشب رفت 72000، پس نزدیک $6000 بود. بهتر بود از آن معامله 100 میگرفتم. اتریوم 2000 بود، نزدیک 300. پس یه $2000 دیگه میشد. پس تقریبا $6000 توی این معامله پس دادم. بیشتر از $6000 بود. اتریوم 1100 و توی ویکس هم 1600 از معامله بیت کوین. اونم یه پلاس دو بود. یکم صد بیشتر بود ولی باز صد خوبی بود، تقریبا 2 برابر شد پول. بریم ببینیم. الان توی بایبیت معامله فعالی ندارم. صد رو گرفتم. اینجا میبینید معامله رو 28 سوم با سایت تست سکست باز کردم و با 70000 بستم. $70000 حدود 7700. اگر باز 500 یا $800 میبستم $6000 دیگه هم صد میکردم. پس باید صد میگرفتم. دیروز اینجا یه سقف دوتایی واضح بود. میبینید که سقف دوتایی مشخصه. باید یه معامله کو تهمدت ترمیزدم. الان سفارشام رو پلهای گذاشتم پایین. میبینید سفارشام رو با $60800. نصف بیت کوین $60600، $64000. اینو تغییر میدم به $60000. چون اگه آتش بس لغو بشه و فکر میکنم بشه متاسفانه بیشتر افت میکنیم. پس سفارش های پلهای دارم 37000 و 800، 60000، 64000، 29000، $50000. و برای اتریوم هم سفارش های پلهای دارم. میبینید اتریومم رو از کجا خریدم. سفارش رو با $1925 فعال کردم و بعد $2200 فروختم. سفارش ها پلهایان با 2060 $2000 ولی خیلی وقته زیر $2000 نیومدیم. از مارس که میگم از مارس که $1900 بود. پس سفارش های پلهای گذاشتم پایین. 2008، 2000، 1900، 1800، 1700، $1400. اینا رو بایبیت و بعد هم ویکس. سود $1600 رو از ویکس گرفتم و الان سفارش های پلهای دارم. میبینید معامله ویکسم رو با $65 تو آن ریزش فعال کردم. میبینید ویکس اون معامله رو با $65 فعال کرد و من با $71 بستمش. $2000 سود، تقریبا $2000 سود. سفارش های بعدیم پلهای پایین تره تو بیت کوین سفارش هم پلهایان سرسید. سفارش دارم $30 پیسید و اتریوم 1700 بایسید یه معاملو. اتریوم هم میخوام اضافه کنم 1800 تو VX 1800 میخوام 20000 بزنم. 20000 رو 1800 پس 1800 20000 دارم که یه مارجین 1000 چون 20 برابر اهرم میزنم توصیح نمیکنم اهرم بزنید تا داخل یه سال معاملو کرده باشید و هم دوره ها رو گذرونده باشید. بیت کوین 61، بیت کوین پشتید، اتریوم 1700 این معاملو ها پلهای پایینن و دیروز بازار سهام گوگل رو 3% بالا برد و اگه خریدهای منو دنبال کردید داشتیم گوگل میخریدیم. اینجا میبینید ببین دیروز معامله ها سود خیلی بیشتری داشتن.
بهتر بود آنجا سود می گرفتیم اینجا می بینید کجا گوگل خریدم کجاست ببین معاملو بیت کوین 27,000 بود یا 2,000 دیگه هم روش اضافه شد گوگل اتسام گوگل بیشتر خریدم فقط چند روز پیش حدود 4 روز پیش گوگل را با قیمت 268 خریدم 278 دلار گوگل خریدم و امروز گوگل 314 است پس از 278 به 314 از زمان آخرین سفارشم این الان یکسود است روی گوگل در عرض چند روز از زمانی که اکتسام خریدم که کف بود خب تا 320 رفت 18%. پس تقریبا 16% جهش است پس از 278 به 314 یعنی 16% و من اینجا 278 خریدم من گوگل بیشتری 278 خریدم پس 268 یک حرکت 13% در چند روز است که عالیه الان دارو خیلی سریع به اشباع خرید میرسی اما روی استوکاستیک هفتگی فقط دارو بالا میره و نسبت بی گوگل فوق العاده است پس اگه به دورو نگاه کنی فاندامنتالها رو تو دورو استکروم مستر یاد میدم میبینی محدوده پوینت هفتهاش بین 148 تا 350 بوده ما داشتیم یک 468 میخریدیم یادتو یا چیزی شبیه اون تو کفهای تعرفه آوریل همون روز کف تعرفه خریدیم اما نسبت بی اون فقط 28 برابر نسبت طلایی 20 به گفتو وارن بافت پس نسبت بی گوگل خیلی نزدیک نسبت طلایی ہے وہ درآمد چون واقعا بورن کردنی 400 میلیارد دلار درآمد 135 میلیارد دلار سود تو 2025 سال قبلش یہ سال 50 میلیارد رشد کردن و سود شون 30 میلیارد بالا رفتی اینجا میبینید 2024 با 339 میلیارد و 100 میلیارد سود حاشیه سود 28% سال 2025 با 400 میلیارد و 135 میلیارد سود حاشیه سود 35% این فصل سه ماہ آخر 114 میلیارد زن 114 پس برائے 2025 میں بنیڈ 29 میلیارد 90 میلیارد 102 میلیارد و 114 میلیارد یعنی میشا 214 216 میلیارد تقریبا 316 میلیارد سال 2016 درام چون حدود 400 میلیارد دلار برای 2025 با حدود 35 برابر برای 3570 یعنی 140 میلیارد دلار سود پس گوگل یہ قدرت سوداور واقعی و انویدیا ہم 2% بالا متا 6% آمازون 3% و گوگل کمی پائین اپل ہم 2% و لان بزرگ ترین دارایام اپل گوگل انویدیا و دارم شروع میکنم موقعیت روی تسلا بسازم بریم سریا سراغ تحلیل تکنیکال بیتکوین روی ہفتگی ما اور سلد ہستیم این وقتی کہمن مخرم وقتی ہفتگی و ماہانہ خیلی اور سلد باشن روی روزانہ ہما الان اور بات شدیم با یہ جہش سریا بے خاطر خبر آت شبس یہ رالی سریا گرفتیم میبینید کا ساپورت دار انجا تو 64 شکل میں گرا 49000 میبینید یہ ساپورت قوی دارو شروع میں کہ نہیں شکل بگیرا روی بیت کوین ہتی تو فیصاد شاٹے رہان سوا کا من یہ ترید میگیرم هنوز این ترید رو نگاه میدارم 7 استاپلاس ست فن ریسک 527 برای رسیدن به 8000 اهرم 10 برابر میشه 8000 و بعد سفارشات پلهای پایین روی همه اون ساپورتا 729 پیسیت و یکی هم تو 55 داشتم سفارشهای نردبانی زیادی داشتم و میتونید اینجا توی بایبیت ببینید روی بیت کوین اینجا 66 صبر کن من 66 666 55 سفارش نردبانی گذاشتم ببینیم این معاملات فعال میشن روی ویکس ہم ہستن ہم ہلین کھا پائینی بائبت بونوس 60,000 دلاری صرافی اصلی من بہترین کارمزد کم ترین حزینوں کم ترین کارمزد بہترین نقدنگی ویکس بونوس 200 دلار بدون احراز ہویت جہانی و جیمز کرپٹو گروپ ڈاٹ کام برائی دورہا رباتها و چطور همو اینارو انجام بدید و میتونید نظرات بعضی از شاگردام رو ببینید من 100 و 20 و 2000 دلار سود کردم
دو برابر پولم شدہ تو استاد واقعی استادہ ہستی جیمز به لطف تو 2000 شدہ 8000 کے خیلی آلیے و میبینید خیلی ها به اشتراک میزارن این یارو 9500 11000 دلار دراورد سود ها و معاملات مختلف هم توصیح میکنن دورهشو بخرید عاشق شفافیت کامل این یارو هستم 163,000 دلار دراورد که خیلی آلیه و میتونید نظرات زیادی از شاگرده ببینید اینا معاملات منه بیاین تو تلگرام تو گروه لیت پلاس ای آی تریڈرز. میتونین پیداش کنین جیمز کرپٹو گروپ ڈاٹ کام سامورائی شورت زد تو بانٹور و معامل ہی علی بود میبینین دیروز بعد پامپ شورت زد بیت کوین رو از بانٹور شورت کرد تیک پرافیت 70 کا 568 66 و اولین تیک پرافیت خورد تیک پرافیت یک استاپ لاس روبرد بہ بریک ایون معامل ہی خیلی خوب سامورائی و بادش ای آئی تریڈنگ داریم جمینائی 3.8 لانگ زد رو تلا شورت زد رو بیت کوین ولی الان استاپ لاس خوردہ بود آرا تو اون معاملہ استاپ لاس میں خورد اینا آزمائشین ہمہ پس حتما خودتون تحقیق کنین ویدیوی دیروز شش ازدہ کامنتہائی شمع صبح بخیر جیمز گورو بعد دیدن ویڈیو ہائی امروز شروع کردم خرید سہام اپل حرکت بزرگ با اعلام آچبس 2 ہفتہ ہائے دعا برائے صلح علی دروگ بزرگی ہے اینجا تو امارات ماہ ہنوز مورد حملوں پہ ہپادہا و موشق ہائے ایران قرار گرفتیم سائے 4 صبح امروز صبح دعا کنید برائے صلح اس جنگ ہا دوری کنید وقتی آتش جنگل مسوزد شلنگ رہا کنید و فرار کنید ہمتون رو دوست دارم روز عالی داشتو باشید و اون قانون وضوح ڈیجیٹال روچک کنید این تقریباً یہ ارز ڈیجیٹال بانک مرکزی پس مراقبش باشید دکمہ و اشتراک رو بزنید لائق کنید و زنگ رو فعال کنید بہی نظر من تنہا پولی کا میدونم واقعہ مال خودتونا بیت کوئنا نمیتونن مسدود شکنن روی بلاک چینو اگہ تو کیف پول سختاف زاری تون نگہش دارید تنہا ارزہ کا دولت یا ہیچ نہادی نمیتونو مسدود شکن این رو یا تون باشا ہمہ تون رو دوست دارم روز عالی داشتو باشید و فردا دوبارو میبینید